سلام به همه دوستای عزیزم، خیلی خوشحالم که همراه من هستید. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت ببرید. تو این ویدیو به باغ قضا و باغ کتاب تهران اومدم و میخوام بخشای جذابش رو بهتون معرفی کنم. اینجا باغ قضای تهرانه که بعد از خیابون ۳ تیر یکی از محبوب ترین و زیباترین مکانهاییه که میتونید انواع غذاهای لذیذ رو امتحان کنید. اگه مخاطب قدیمی چنل باشید میدونید که روزهای قبل به فودکورت های زیادی رفتیم و قدم زدیم. اما همونطور که اول ویدیو هم گفتم، باغ قضای تهران با وجود خودروهای مختلف به فودتراک تبدیل شده و ظاهر خاص‌تری پیدا کرده. باغ قضای تهران در منطقه عباس‌آباد تهران قرار داره و جزء اماکن گردشگری معروفه. توی این باغ شما میتونید خودروهای زیادی ببینید، مثل سیتروئن اچ‌وای، اولین خودروی برقی تسلا، تراکتور پورش دیزل، اتوبوس شورلت، موتورهای جنگ جهانی و جیپ هامر آمریکایی. قیمت غذاها اینجا تقریباً بالاست، اما برندهای معتبر غذایی اینجا فعالیت دارن و غذای با کیفیت رو در اختیارتون قرار میدن. اینجا باغ کتاب تهرانه و ما الان توی طبقه همکف اون هستیم. اینجا که میبینید بلوک A و یا بخش کودک باغ کتابه. البته به بلوک بهارستان هم معروفه و جزء محبوب ترین بخش هاست. توی این بخش مجسمه بیش از 30 شخصیت انیمیشنی وجود داره که افراد زیادی با اونها عکس میگیرن، خصوصا برای بچه ها که خیلی جالبه. امکانات خوبی هم برای بچه ها داره، مثل کافه کودک، شهر بازی، دیوار صخره نوردی، باشگاه رباتیک و فروشگاه کتاب و لوازم و تحریر که جلوتر با هم میبینیم. اینجا هم فروشگاه کتاب و لوازم و تحریر کودکانه که علاوه بر اینها میتونید انواع بازی‌های فکری و اسباب بازی‌های متنوع رو هم خریداری کنید.
دوستان تنوع اجناس واقعا بالاست و به راحتی میتونید کالای مورد نظرتون رو اینجا پیدا کنید. اینم یه دونات فروشی جذابه که دقیقاً کنار ورودی بخش کودک قرار داره و کیفیت کارش هم خیلی خوبه. این بخش هم چند تا رستوران و کافه قرار داره که انواع غذاهای سرد و گرم و انواع نوشیدنی ها رو ارائه میدن. اینجا بلوک دی و یا سروستان باغ کتابه. اینجا به بزرگسالان اختصاص داره و با مساحت 25,000 متری لقب بزرگترین کتاب فروشی جهان رو به خودش اختصاص داده. انواع کتاب ها در موضوعات مختلف و به زبان های مختلف اینجا وجود داره. علاوه بر این میتونید انواع تابلو و لوازم دکوری مربوط به کتاب رو تو همین بخش خریداری کنید. الان که توی نیمه دوم سال هستیم، ساعت کاری باغ کتاب همه روزه از ساعت 9 صبح تا ساعت 9 شب هستش. نیمه اول سال هم همه روزه، حتی روزهای تعطیل، از ساعت 9 صبح تا 11 شب فعالیت دارن.
به طبقه دوم باغ کتاب رسیدیم و میزهایی که مشاهده می‌کنید میزهای پژوهش و یا باشگاه همکاران نام داره. شما میتونید به صورت روزانه، هفتگی و یا ماهانه این میزها رو رزرو کنید و کارهاتون رو انجام بدید. سمت راست تصویر هم پارک علم و فناوری قرار داره که توی اون باشگاه رباتیک، باشگاه نجوم و انواع شبیه سازهای پرواز و اتومبیلرانی وجود داره که برای ورود به این بخش باید بلیط تهیه کنید. بخشهایی هم برای اجرای آزمایشات علمی در نظر گرفتن که با ماکت‌های زیبایی طراحی شده. این بخش طبقه اول هم فکر بازی‌ها نام داره. فکر بازی‌ها یه مجموعه علمی تفریحی برای کودکان و نوجوانانه که در قالب بازی و سرگرمی هوش و خلاقیت اونها رو تقویت میکنه. 5 تا بخش داره که تو هر بخش با انواع مشاغل مثل قنادی، گویندگی، باغبانی، ساختمانسازی و غیره آشنا میشن. دوستان عزیزم، ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید و امیدوارم لذت برده باشید. لطفاً نظراتتون رو تو بخش کامنت ها بنویسید و برای حمایت از من چنل رو سابسکرایب کنید.